بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. عن سلمان رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرد القضاء إلا الدعاء ولا يزيد العمر إلا البر. از سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه روایت است. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند که رد نمی کند قضا و فیصله الهی را و تقدیر پروردگار متعال مگر دعا و زیاده نمی کند در عمر مگر نیکی و تغییر و تبدیل قضا و قدر پروردگار الهی اگر ممکن باشد به ذریعه دعا ممکن است و زیاده کردن در عمر یا عمر کسی طویل شود این ممکن نیست مگر به ذریعه نیکی برابر است که نیکی ظاهری باشد یا باطنی باشد و این حدیثی که ما پیش کردیم در خدمت شما امروز موضوع ما درباره حدیث تا که وقتی که ابتلا آزمایش و امراض وبایی وقتی که در یک قوم یا در یک منطقه عام می شود پس موقف یا مطالبه از ما مطالبات می کند که باید ما اون مطالبات پورا بکنیم تا که یه آزمایشات و ابتلاعات امتحانات از ما دور شود و این مرض ها و بیماری های وبایی که دامنگیر ما شده و ما را در مشکل عظیمی گرفتار کرده که به خاطر دور کردن از چند مطالبات هستند. 3 مطالبات است شاید ما امروز همگی را پورا بیان کرده نتوانیم فردا انشالله کوشش میکنم که پورا شود. امروز تنها 1 یا 2 مطالبه را ما پیش میکنیم. زمانی که ما 3 مطالبات شرعی را پورا میکنیم انشالله یه بیماری ها و امراض وبایی که ما را در تزلزل و در پریشانی گرفتار کرده انشاءالله از ما دور می شود و امن و امان انشاءالله نصیب ما خواهد شد. درباره یه حدیث ما گفتم که حدیث 2 لفظ داره. یکی لا يرد القضاء قسمی که در روایت ابن حبان و در صحیح خود ذکر کرده و امام ترمذی رحمه الله هم در سنن خود ذکر کرده و ابن حبان حدیث نمبر 872 است و لفظ دیگری امام حاکم در مستدرک خود ذکر کرده به لفظ لا يرد القدر الا الدعاء، به لفظ قدر لا يرد القدر الا الدعاء و حدیث به درجه صحیح یا حسن است و قابل استدلال و قابل حجت است. برادران مسلمان امروز هنگامی که امراض وبایی و بیماری های مختلف به وجود می آید و عام می شود قسمی که امروز ویروس کرونا عام است تمام دنیا را محاصره و در خور خود گرفته 3 چیز را از ما مطالبه می کند که باید ما اون را انجام بدیم یا پورا بکنیم. اولین چیزی که از ما مطالبه می کند باید ما مجددا به طرف پروردگار خود که رب العالمین است رجوع بکنیم و از همه گناه ها مصیبت معصیت ها نافرمانی هایی که در برابر رب کائنات خود انجام میدهیم توبه بکنیم و از او رجوع بکنیم زیرا سبب مرکزی و عامل اصلی هر ابتلا و آزمایش که بالای بندگان می آید یا بالای بندگان پروردگار متعال می آید همان گناه است که بندگان مرتکب می شوند و تنها راه نجات و بیرون رفت از این مصائب و دفع بلا امراض و مصائب تنها و تنها فقط و فقط توبه و رجوع به سوی پروردگار جهانیان است. از این خاطر 2 اصول است
اصول اول یا اصل اول که او است که هیچ امتحان و آزمایشی بالای ما نمی آید مگر به سبب گناه های ما. یک. و اصول دومی است که ما رفی عنهم الا بالتوبه، هیچ وقت امتحانات، آزمایشات یا امراض و بیماری ها با انواع و اقسام مختلفش وقتی که ما را محاصره میکند یا بالای ما می آید، تنها برای دور کردن از او یک راه نجات از او چیست؟ او توبه است. التوبه تغسل الحوبه، که توبه تمام گناه را شستشو میکند. وقتی که ما توبه میکنیم در آن وقت است که بیماری ها، امراض، همه چیز دور می شود و ختم می شود. از خاطر نافرمانی رب ذوالجلال تبارک و تعالی، مخالفت اوامر او و ترک واجبات و ارتکاب محرمات، حرام خوری، قطع صله رحمی، نافرمانی والدین و غیره و غیره، گناهایی که امروز دامنگیر همه بندگان الهی است. اینها این گناههای بزرگ عامل اصلی، امراض، عامل اصلی و محور بنیادی امراض وبایی و باعث ایجاد مصائب و مشکلات است، آزمایش ها و ابتلاعات می شود. از خاطر امر اول باید ما رعایت بکنیم که هر چیزی که بالای ما آمده سببش و گناه های ماست و هر چیز و دور کردن و مصیبت ها و مشکلات تنها و فقط راه نجات از او توبه و رجوع به طرف پروردگار متعال است. امر دوم امروز است که ما باید از عوامل و اسباب شرعی را اختیار بکنیم که پروردگار متعال به ما اجازت داده. باید ما او اسباب را از آن خود نماییم که شرعاً مجوزه شرعی داشته باشد یا مجوزه قانون شرعی داشته باشد، باید ما او را اختیار بکنیم و ما را از امراض و مشکلات حفاظت میکند و سبب شفا و شفایابی ما از امراض می شود و از آن جمله قرائت قرآن کریم است. باید ما مسلسلا قرائت بکنیم و ما مخصوصا قرائت آیت الکرسی در وقت خواب و در ضمن اذکار صبح شام و در ضمن اذکار بعد الفرائض، نمازهای فریضه، باید ما ایرا مسلسل و به سبیل دوام و استمرار جاری بکنیم که ما را از این امراض و بیماری ها نجات بدهد و حفاظت بکند. ما چون که وقت کم است انشاءالله سلسله یه درس سبا مکمل میکنم باذن الله و صلی الله تعالی علی محمد و علی آله و صحبه اجمعین.